السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با یکی خواهران عزیز و تمام نفرانی که در اینجا همراه ما در بخش مستقیم هستید، امیدوار هستم که صدای مرا دارید. چگونه که هفته گذشته وعده کرده بودم، به قدر توان امروز هم در جواب گفتن سوالهای شما هستم و سوالهایی که در همینجا در چت یوتیوب نوشته می شود انشاءالله به قدر توان پاسخ آن را خواهیم گفت. سوال یکم: سلام علیکم استاذه. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته برای همگان. سوال من چنین است که روزه های قرضیم را گیرم و هم کفاره دهم، یعنی میپرسن که آیا من هم روزه قرضی گیرم هم کفاره دهم. خواهر عزیز، زمان یک زن برای روزهش کفاره میدهد که 1 سال میگذرد، یعنی او رمضان قرضدار بود تا رمضان دیگر قضاش را نگرفت از روی سهلنگاری یا گفتیم از روی بی اهمیتی. در این وقت بعد از رمضانی که میگیرد هم کفاره میدهد هم روزه میگیرد و کفاره روزه اینقدر اونهایی که هم کفاره هم روزه میگیرند لازمی نیست. شما برای هر یک نفر به اندازه سیر شدن خوراک میدید، یعنی هم یک روز روزه میگیرید و هم یک نفر رو سیر میکنید، یا بخوام اگر حساب کنیم برای هر یک روزتون و جز روزه گرفتهتون تقریبا 1.5 کیلو ارد و یک قمبغل تقسیم میکنید. یعنی این اما برای فقط نفرانی هست که 1 سال میگذرد و از روی بی‌پروایی روزه خود رو قضاش رو نمیگیرن، اما به خاطر حاملگی به خاطر بیماری بود انشالله در اینجا فقط کفاره هست. سوال دیگر میگویند السلام علیکم، یک خواهر از من خواهش کردن، میگویند من خوک میخورم، حاضر در شهر روسیه، از آن خوک تازه زکز کرده میخورم، از روی شریعت خوک حلال باشد یا نه؟ درباره خوک میپرسند. درباره اینکه خوک خوردنش جایز است یا جایز نیست ما یگان دلیل نداریم، اما وابسته به اینکه خوک به سلامتی ضرر میرساند یا نمیرساند برای همین فتوای علما هست. گروهی از علما میگویند خوک خوردنش حرام است، چون که این یگان نمود به جسم فایده ندارد و برعکس ضرر دارد. بعضی از علما میگویند مکروه است، بعضی هم هستن که میگویند مباح است با که ندارد. ولی خوک نخوردن چگونه که از تجربه یا از اینکه یک دخترچه من هم در خوردیش خوک میخورد تا جای من میدانم به خاطر نرسیدن آهن به بدن شروع می شود، یعنی آنهایی که به بدنشان آهن نمیرسد آنها خوک خور می شوند یا یک چیزهای غریب میخورند. برای همین به جای خوک خوردن و فتوا برای خوک خوردن پیدا کردن بهترینش این است که از با دکتر مشورت گیرید و آن ویتامین ها یا داروهایی که یا تمام خوراک هایی که در ترکیبشون آهن دارند مانند ماهی و کبودی و یا گفتیم سبزه و از این چیزها از این استفاده برید. اما خود خوک خیلی گفتم بعضی از علما میگن این چیز ضررناک است برای همین حرام است، بعضی ها میگن ضررناک نیست. اما خوک خودی علل خصوص از آن خوک های تازه نباشد هزار یک در داخلش میتواند میکروب داشته باشد، تخم بعضی حشرات ها رو داشته باشد که به جسمتون خیلی ضرر کند. برای همین آنهایی که مشکل خوک خوری دارند باید از پی سلامتی شوند که این چی است ناقص بودن تا جای من میدانم آهن در بدن میباشد. سوال دیگر: سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در زندگی تا چه اندازه صبر کردن در کار هست و تمام پستی و بلندی ظلم و ناعدالتی اسلام تا چه اندازه گفتگی هست؟ اسلام هر چیزی که صبر کن میگوید آن صبر کردن برابر ظلم و به ظالم سرخم کردن نیست. برعکس ما یعنی صبر رو، مفهوم صبر رو خیلی اکثریت علل خصوص خواهرکان خطا میفهمند. چگونه مثلا فکر میکنن معنای صبر این است که یک نفر چقدر تو رو تهمت کند، هم یک نفر چقدر بالای تو بلا آورد، هم تو باید صدا نبراری، آواز نبراری و این صبر است و به این تو اجر میگیری. این صبر نیست، این ترسانچکی است، این خوری و زاری هست، این یک بیچارگی هست و در ما سخن صحابگان است که نباید مؤمن در جایی که اونجا خور و ذلیل می شود و اونجا خود را گذارد. و الله میگوید درباره همین آیت من به نزدیکی صحبت کردنی هستم و بودم که تا حال وقت برام اجازه نداد
که الله میگه ولا تهنوا ولا تحزنوا و انتم الاعلون. هرگز خود رو خور و زار نکنید، هرگز خفه و غم زده نشوید. و انتم اعلون، سر شما بالا هست، مؤمن سرش بالا هست. آره، برای بعضی از یعنی اهل بیت خود، خانواده خود که برای ما دیگر تقدیر هستند، برای بعضی از ناعدالتی هایی که از جهت پدر و مادر می شود، خواهر و برادر می شود، یا شوهر می شود، فرزند می شود، به این صبر کنیم، خیلی خوب است، اجرش رو هم می گیریم. انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب، میگوید الله انسان های صابر اجرشون رو میگیرن. اما معنیش این نیست که یک نفر تو رو تهمت کرد تو صبر کنی. وقتی حضرت یوسف رو به جای مادر بود، یعنی همسری عزیز، تهمت میزند که این مرا خودش خواست، حضرت یوسف میگوید نه، این کی بود که مرا خواست، این بود که مرا دعوت کرد. یعنی از خود دفاع میکنن. اصلا من صبر میکنم خیر مرا تهمت کرد نمیگویند. رفع تهمت واجب است که شما، یا مثلا حضرت عایشه رو وقتی تهمت میکنن، اگرچه پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند که اگر گناهی داشته باشی توبه کن، میگویند من گناه هم ندارم و من توبه هم نمیکنم و من منتظر هستم که خداوند درباره من چی میگوید. یعنی ثابت در جایشان می ایستند و اصلا سرخم نمیکنند. اینجا ما مسئله رفع تهمت یا گفتیم مسئله که تا اندازه که نباید خود رو خور و ذلیل و بیچاره کنی و بگویی من صبر دارم. ما صبر نداریم. این صبر نیست، این بیچارگی است، این خوری هست، این ترسانچکی است. صبر همین است که تو هم میتوانی ضرر رسانی، میگویی نه من ضرر نمیرسانم. تو هم میتوانی بدزبانی کنی، میگویی من بدزبانی نمیکنم. تو هم میتوانی شکایت کنی، میگویی نه من شکایت نمیکنم. و چه خیلی گفته بودیم صبر 4 نمود است. صبر برابری عبادت ها، صبر برابری مصیبت ها، صبر برابری مشکلی هایی که با خیش و تبار می شود به همین مصیبت ها داخل می شود. و این چون این صبر برابری دوری از گناه. یعنی صبر رو با ترسانچکی نباید آمیخته کنیم. صبر رو با ترسانچکی نباید آمیخته کنیم که بعضی ها می گویند، یعنی خیلی گفتم ترسانچکی خود را میبرند و میگویند ما خیلی صبر کرده ایستادیم. نه، شما ترسیده ایستادید که مؤمن نباید بترسد. سر مؤمن الله چی میگوید؟ بالا هست. ولا تهنوا ولا تحزنوا و انتم الاعلون. سوال دیگر، اما صبری که من خود وصیت میکنم در خانواده خود، اگر زن صبر نداشته باشد، این رو هم گفته گذاریم، زن اگر صبر نداشته باشد، زن اگر برابری هر یک کوچکترین مشکلی ها برود به این و به آن شکایت کند، برابری کوچکترین مشکلی ها، دیگر من سیر از جانم شدم و سیر از زندگیم شدم گفت. و زن، یک زنی گفتیم فشیل یا گفتیم باخته، مغلوب شده در زندگیش هست. یعنی با صبر یک مادر از همه جهت میتواند یعنی زندگی خود را پیش برد، میتواند یک مادر موفق، یک همسر موفق باشد. یعنی صبر حتمی هست، خصوصا برای دخترکان، برای زنها، آنهایی که در مشکل های زندگی صبر کرده نمیتوانند، برابر همسر خود یا بعضی از مشکل هایی که از جهت فرزند خانواده میبینیم، آنها اصلا زندگی خود را دوام داده نمیتوانند. اگر دوام داده توانند هم با هزار یک مشکلی. لیکن خیلی باز هم گفتم و میگویم صبر را با ترسانچکی، با طلب کردن حق خود آمیخته نکنید. صبر چیزی دیگر است. صبر تو میتوانی و میگوی نه من خودم رو کظم غیظ میکنم، یعنی غضب خود را فرو میبرم. اما این نیست که شما صبر میکنم گویان یک نفر شما را چی تهمت کند، هم یک نفر چقدر حق شما را گیرد، هم یک نفر چی خواهد بالای شما کند، هم باز بگید نه من صبر میکنم. سوال دیگر، خاکسار بودن چیست؟ اگر خاکسار بودن همه را از خود بالا شماریدن باشد، عادتا ما آدمانی با سواد را بالا می شماریم و در برابر انسان های بی سواد نیز همین خیل باشیم. خاکساری را اساساً فروتنی میگویند. فروتنی، تواضع، و در فارس های هم تواضع هست زیکت، لیکن در عربی تواضع متواضع. انسان خاکسار بودن یعنی انسان خاکی بودن. معنای خاکی بودن این نیست که شما همه را از خود بالا میگیرید. معنای خاکی بودن این است که با همه
کسی را از کسی جدا نکرده. چگونه که پیامبر صلی الله علیه و سلم با کودکان هم صحبت میکردند، با جوانها هم صحبت میکردند. اصلا مثلا من پیامبر هستم گویان بالای کسی ظلم را روانه می دیدن، با همه می توانستند معامله کنند، با همه می توانستند مراسا کنند. این است خاکساری، این است که تو می توانی خود را بالا گیری اما خود را بالا نمی گیری. تواضع، خاکی بودن یا پایان بودن را، فروتن بودن را برای خود ترجیح می دهی یا گفتیم برای خود انتخاب می کنی. عکس تماما متکبر است که متکبر آنی هست که مردم را پایان می‌بیند و خود را بالا می‌بیند. انسان خاکسار باشد خودش را از همه جهت، چون از خاک آفریده شده است و هرچی باشد هم انسان ضعیفی‌های خود را دارد، پایان می‌شمارد و اصلا خود را از کسی نمیگوید که مثلا من از تو مالم زیاد یا جمالم زیاد یا جوانتر هستم یا قوی‌تر هستم. نه، با ضعیفان هم، با بیچارگان هم، با کودکان هم، با کمبغلان هم، با بایها هم، با همه میتواند مراسا کند، با همه میتواند صحبت کند. نزد کسی خود را بالا گرفته با آن متکبری یا بالای او منمنی نمی کند. اما این معنیش نیست که بگوید این جاهل از من بهتر است. نه، با جاهل هم مراسا کرده می تواند. یعنی با انسان جاهل هم، با انسان بیسواد هم می تواند گفتگو کند. و خیلی گفتم در ما اساساً فروتنی میگویند که کسی که فروتنی ندارد با خود هم مراسا کرده نمیتواند. یعنی از انسان متکبر همه نفرت دارند. پیامبر صلی الله علیه و سلم یکی خصلت همیشگیشان همین فروتنیشان بود که فروتنی انسان را زینت میدهد که هیچ چیز اینقدر زینت داده نمیتواند. السلام علیکم. خوشتامنم قرض زیاد داشتند. بعد از وفاتشان فرزندان یعنی پسران از قرض با خبر شدند، ولی تا حال تا آخر نمیدانند که از کی چند سو مادرشان قرضدار بودند. فرزندان تا حال تا آخر نمیدانند که چند سو مادرشان قرضدار بودند، چون که آن کس نگفته بودند. در این حالت چی باید کرد؟ اعلان میکنند. در این حالت و البته فرزندان میدانند که مادرشان با کی رفت و آمد کرد، با که نزدیک بودند، با خشم تبارو اعلام میکنند که از که مادر من قرضدار است. در این وقت پیدا میکنند. چگونه که خطا نکنم فرزند طلحه ابن عبیدالله 3 سال در موسم حج با صدای بلند اعلام میکنند که کسی از پدرم قرضدار است بیاید من قرضش را بدهم. باید بین خشم تبار هر کسی که مادرشان میشناسد اعلام کنند و البته انسان هایی که به مادرشان قرض دادن خودش هم یافت می شود. اگر خودش آمده خبر ندهند معنیش نیست که اون انسان قرض را بخشیده است. در اینجا هیچ مشکلی باقی نمیماند. من در ده زندگی میکنم. در تشناب یعنی حاجتخانه خاکستر میریزیم برای بویش را گرفتن. میگویند درست نیست. یگان باکی ندارد. خاکستر ریختن به حاجتخانه یگان باکی ندارد و یگان جای گناه هم ندارد. سلام علیکم. میگن شوهرم یک طلاق کرد چون که پدرش مجبور کرد برای بیفرزند بودن. بعداً پشیمان شد. میخواهد من را گیرد اما پدر و مادرش راضی نیستند. ما چی کار کنیم؟ وقتی که شوهرتان شما را میخواهد و میخواهد زندگی کند، اینجا برای با زن خود زندگی کردن رضایت پدر و مادر شرط نیست، برای اینکه اون زنی اولیه خودش است و بعد از یک طلاق وقتی که مرد پشیمان است، الطلاق مرتان فامساک بمعروف او تسریح باحسان میگوید الله. شما میتوانید تا 3 بار طلاق ندادن، اگر 1 بار یا 2 بار طلاق داده باشید، اگر زندگی میکنن گفتید شوهرتان رو ببخشید همسرتان رو برگردانید. شما رو میتواند شوهرتان برگرداند. اگر از بین شما 3 بار حیض شده باشید که این رو میگن عدتتان گذشته است، در اینجا از نو میتواند نکاح کنید و برگردید. اما هنوز 3 ماه نگذشته باشد نکاح هم حتی لازم نیست. لیکن رضایت پدر و مادر اینکه خانه خودش را یعنی همون و بعولتهن احق بردهن فی ذلک این ارادوا اصلاح میگوید الله. شوهرها بعد از 1 بار یا 2 بار طلاق دادن حقدارتر هستند که همسری خود را برگردانند اگر میخواهند زندگیشان را صلاح بخشند و زندگیشان را از نقش رو
بنیاد کنند، در اینجا حتی پدر و مادر راضی نباشد هم مرد گناهکار نمی شود، چون که اینجا زن به پدر و مادر یگان ضرر نرساند و آنها فقط به خاطر بفرزندی می خواهند اینها را جدا کنند، در حالی که مرد به همین بفرزند باشد هم شاید امید دارد که در آینده فرزنددار می شود. یعنی نکاح کرده اگر از بین عده شما یا همان 3 حیض گذشته باشد، یگان بکنه زندگی را می تواند دوام دهد. سوال دوم هم 3 حیض گذشته است، بعد 1 طلاق ما باشد تلفنی گپ میزنیم. استاد جان او در غریبی هست و هر دو پشیمان برای جدا شدن. آیا تلفنی حرف زدن ما گناه هست؟ مادامی که شما با هم یک جای شدن میخواید نکاح کنید، وقتی که 3 حیض گذشت از بینتون اور طلاق افتید و شما نامحرمید، برای این درست نیست که گپ زنید مگر اینکه نکاح کنید. اما برای نکاح کردن حق دارید. مادامی که نکاح نکردید گپ زدن درست نیست. مثل زن و شوهر، مثل 2 محرم گپ زدن درست نیست. سوال دیگر میگویند بر شما همین سوال مرا جواب میدادید. شوهر من، ما نامزد بودیم و با یک زن حرف می زدن. آن زن را در پیش می شناختن. هر دوشان طالبین بودن. میخواستن عائله برپا کنند. الله نخواست بعد از سالهای زندگی زن از پشت عشق گذشتهش از برای شوهر من عائله‌اش ویران کرد. من به شوهرم راضیگی دادم وی زن را به زنی گیرند. همین کارم درست است یا خطا؟ 1 سال باز به فکرم یک مصلحت میداده. چرا خطا است؟ شوهرتون اولا برای زن گرفتن به مصلحت شما نیاز ندارن. زن مرد اگر پیشتر هم گفته بودیم که در مسئله زن گرفتن رضاگی زن یکم شرط نیست. حتی رضاگی مادر برای مرد شرط نیست. این دخترک است که اگر شوهر کند حتما با اجازه ولیش، پدرش، برادرش، تقایش، عمکش اگر پدر برادر نداشته باشد ازدواج کند. مرد به رضاگی مادر هم میتواند زن گیرد، البته دور از ادب است. و برای مثال میگم که نکاحش باطل نیست. شما اینجا راضیگی دادید ندادید، اگر شوهرتان زن گیرد یگان باکی ندارد و شما خودتان گفتید که شوهرم به گناه نرود یا که آمیخته به زنا نشود و این رو گیرد، در اینجا کار خوب کردید. برای پسر یا دختر تولد کردن بسیاری ها کلندر رو استفاده میبرند که از سن و سال نشان میدهد که دختر یا پسر بودنش را. آیا همین جایز است؟ جایز نیست. این یک ادعای علمی غیب است و پروردگار میگوید به کسی خواهم یهب لمن یشاء اناثا و یهب لمن یشاء ذکورا و یجعل من یشاء عقیما. به کسی خواهد الله پسر میدهد، به کسی خواهد دختر میدهد، کسی رو خواهد بفرزند میکند یا که به کسی خواهد پسر و دختر میدهد. یگان کلندر حتما تو دختر تولد میکنی، گفت شما دختر تولد نمیکنید. یعنی این یک نمود همون فالبینی است، همون از غیبی آینده با خبر بودن است که کاری درست نیست و باور هم نکنید. و اگر یک دکتر گفته باز پسر شد یا دختر شد، گمان نکنید که کلندر این رو راست گفت. خداوند همین گونه خواسته است. در خاطرم هست در پسرچه کلانی من هم همین خیلی در روسیه دکتر من هیچی نگفته، خودش نه این دختر چه میشود گفته بود که بعد از وی پسرچه تولد شده بود. یعنی یقین کرده بودم که میدونستم، باز یقین کردم که اینو دروغ میگن. یگان اساس ندارد که از جهت همون کلندر چیزی که اونها میگن پسر گوید پسر و دختر گوید دختر شود، به این نباید مسلمان باور کند. نمازهای نافله آیا جبران نمازهای قضایی میشوند یا نه؟ در نزد جمهور علما، یعنی تقریبا تمام علما، برای نمازهای قضایی باید قضا گفته نیت کنید، نافله نمیخوانید. در نزد 4 مذهب قضا را قضا نیت میکنید و نافله خوانده اون را به قضا گذشت گفته نمیتوانید. و جای نافله خواندن اگر زیاد قضا داشته باشد قضاها رو خوانید، نافله هم خوانید، اما نافله ها و جای قضا حساب میشوند. این سخنی خیلی کمی از علما هست و در نزد 4 مذهب قضا رو باید قضا گفته خواند و نیت کرد و وقتی 1 بار یا 2 بار اون هم یکی در سفر در خواب، یکی در وقت جنگ خندق و وقت پیامبر نمازها را یک جمع کرده میخوانند، اونجا نافله هر یک نماز را اگرچه گذشته باشد هم قضایش را میخوانند. سلام علیکم. حدیث شنیده بودم که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند بین ماه‌ها روزه دارید 13 و 14 و 15. آیا درست است در ماه‌های قمری باید؟ آره حدیث صحیح است. ایام بیض میگویند روز
یعنی ماه‌های هجری رو، ماه‌های هجری قمری رو 13 14 15 رو روزه میگیرید. ماه محرم و ذوالقعده و ذوالحجه از این ماه‌های هجری رو، نه اینکه ماه‌های سپتامبر اکتبر اینها رو، ماه‌های حتما هجری رو روزه میگیرید 13 و 14 و 15 رو و 3 روز روزه گرفتهتان هر یک ثواب که 10 ثواب دارد یا هر یک حسنه که 10 درجه بالا است مثل یک ماه روزه گرفته میشوید و برای سلامتی هم خیلی فایده دارد این روزها. سوال دیگر، سلام علیکم، ثواب استغفار کردن زیاد است یا امر معروف گوش کردن زیاد است؟ در وقت امر معروف گوش کردن استغفار ممکن است که ندارد، امر معروف هم گوش کنید استغفار هم کنید، یعنی سوال کمی از منطق بیرون است. امر معروف هم گوش کنید استغفار هم کنید. بعضی وقت امر معروف گوش کردن برایتان فرض می شود، وقتی مسئله که نمیدونید آن رو گوش میکنید، استغفار هم برایتان فرض می شود. بعضی وقتی که شما گناه های کرده تان است، یعنی اینش رو هم کنید اونش رو هم کنید. سوال دیگر، در مسئله مشکل کشا یا آب قیترمه روشنی می انداختید، آیا درست است؟ میگویند و آب سوره قرآن صف کرده می شود، چی میگوید؟ درباره مشکل کشا ما صحبت کرده بودیم که این یکی از کارهایی هست که بدعت محض و حتی شرک است. وقتی که مشکل کشا را به خاطر مشکلی هایتان کشاده شدن که گویا که یک بیبیه بوده است یا یک پیرمرده بوده است و این گونه مشکل کشا کرده است و شما هم به او پیروی میکنید، یگان دلیل ندارد این چیز. مشکلی ها را پروردگار میکشاید و برای کشاده شدن مشکلی ها چقدر میتوانید باید نماز نافله خوانید و استعینوا بالصبر و الصلاة میگوید الله. چقدر میتوانید استغفار کنید و قلت استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا و یمددکم باموال و بنین و یجعل لکم جنات و یجعل لکم انهارا میگوید الله. یعنی در قرآن از زبان پیامبرش که چقدر استغفار را زیاد کردید، پروردگار مال و اموال شما را زیاده میکند. می توانید صدقه کنید، صدقه بلاها را دور میکند، صدقه بلاهایی که بالای سر انسان می آید آن را دور میکند. دعا حتی پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن چیزی اگر تقدیر را دیگر کرده تواند، این چی هست؟ این دعا هست. اما مخصوص همون خوراکی که روز چهارشنبه میدهند و این گویا برای مشکل کشا هست، یگان اساس و دلیل ندارد. اما برای آب صف کرده دادن، یعنی به آب صف کرده بعد آن را نوشیدن، درباره‌اش آثار صحابه هست، انشالله باکی ندارد. دعا خوانده به آب صف کرده خوردید، نوشیدید یا به بالای بیمار چاشیدید، انشالله باکی ندارد. اما دعا خوان هم باید یک نفری خدا ترس تقوادار باشد، یعنی هر کس دعا خواندنی هر کس را اونجا شفا می شود نگوید. در دعا خواندن انسان دعا خواندن می خوانده تا چه اندازه اهل تقوا هست، اهل علم است، این خیلی مهم است. سوال دیگر، من در روسیه همچون دوزنده کار میکنم، لباس های روسی میدوزم، کشاد، تنگ، کوتاه، چگونه که روز زنها میپوشند، آیا کار کردن من ممکن است یا گناه است؟ انشاءالله وقتی که شما لباس های عادی میدوزید، لباس هایی که همه مردم از آن میپوشند، باکی ندارد. اما اینجا بعضی لباس های هست که مخصوص لباس گناه هست، مخصوص آن را فقط برای گناه میپوشند و بعد انا در اینجا کار نکنید. اما عادی مثلا شلوار میدوزید و کرته میدوزید و از این چیزها، انشاءالله باکی ندارد. ولیکن اگر تقوا کردید و گفتید من از آن یوبکه های کوتاهکش را نمیدوزم، مثلا من چیزهای عادی مردانه میدوزم، باز بهترین میشد. سوال دیگر، السلام علیکم اپا جان بهشتی، هم الهی همه ما را پروردگار از اهل بهشت کند، برای اینکه الان کسی را نمیتواند بگوید که بهشتی. دختری من 9 ساله است، نماز میخواند و کتاب قرآن را آموخته ایستاده است، بسیار میخواهد که حافظ قرآن شود. در حقش دعا کنید که مثل شما زن صالحه شود، الهی از ما بهتر شود، پروردگار دخترچه شما را از ما بهتر کند و فرزندان تمام خواهر و برادران اینجا اشتراک داشته را و فرزندان تمام مسلمان ها را پروردگار خودش به راه راست هدایت کند. پیامبران حضرت ابراهیم
با اینکه خلیل الله بودن، رب اجعلنی مقیم الصلاة و من ذریتی گفته دعا کردگی هستند. خدایا مرا و فرزندان مرا از نماز گزاران گردان. و جنوبنی و بنی ان نعبد الاصنام گفته دعا میکنند که خدایا نگذار که من و فرزندانم بت پرست شویم و شرک دست زنیم. باید خیلی دعا کنیم که پروردگار فرزندان ما را به راه راست خودش هدایت کند. سوال حدیثی را که کارهای نافهمیده کردت بخشیده هست میگفته در آیت قرآن است ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا. خداوند خودش به ما یاد میدهد در آمن الرسول در آخران آیت سوره بقره که خدایا آن کاری که ما از جهت خطاگی یا از جهت خطاگی همون نفهمیدن یا از جهت فراموشی کرده ما را مؤاخذه نکن، ما را مؤاخذه نکن. و این معنیش این است که وقتی که شما نفهمیده در حقیقت کردید گناهایتان یعنی به آن گناه نوشته نمی شود. و باز حدیث پیامبر است که رفع عن الامت عن الخطا و النسیان و ما استکره علیه. از امت من قلم برداشته شده است وقتی از جهت خطاگی هیچ نفهمیده کاری رو انجام میدهند یا از جهت فراموشی یا از جهت مجبوری کسی آنها رو مجبور کرد با کشتن یا با ضرر جدی رسانیدن و آنها آن عمل را انجام میدهند. سوال دیگر شوهرم مرا جادوگر میگوید تو مرا جادو کرده زندگی میکنی میگوید باز قسم میخورد مادامی که میگوید جادوگر هستی من با تو از جهت جادو زندگی میکنم معنیش این که شما را نمیخواهد. شما هم خود را احترام کنید عزت دهید و بگید با تو خیر من زندگی نمی کنم هر دو برای خود روید. یعنی خواهرانی که فقط از شوهر شکایت میکنید یا بعضی برادرانی که فقط از زن شکایت میکنید برای شما خداوند طلاق را حلال کرده است. در این مسئله یکدیگری را تو به بیماری بردن و یکدیگری را تو خودکشی رساندن نبرید. یعنی از هم جدا شوید و این یتفرقا یغنی الله کلا من ساعت میگوید الله اگر از هم جدا شدید خداوند هر یک شما را با رزقهایش بینیاز می سازد. رزق به دست پروردگار است. همدیگر رو یعنی تو اندازه تحمل کنیم که طاقت نافرسا باشد. بعد یکی به بیماری گرفتار شدن و به خودکشی رسیدن تو من را جادو میکنی گویان فقط یعنی بر دوام این رو بیان مقصدش من با تو با خواست خود زندگی نمی کنم تو رو نمیخواهم. از شما هم خود را عزت کنید و از او جدا شوید و پروردگار خودش حامی و رازق و راهنمای شما هست. یعنی در مسئله هایی که علاج زندگی کردن نیست در اینجا باید زن هم تصمیم گیرد مرد هم و از هم جدا شوند نه اینکه تا آخر عمر حیاتی هم دیگر رو بسوزانند. درباره منکر و نکیر چند سوال میدهند در قبر بگوید خواهرم پیامبر صلی الله علیه و سلم درباره دینی تو چی است گفته میپرسند پروردگاری تو چی است گفته میپرسند درباره پیامبرت آن مرد یعنی محمد کی هست گفته میپرسند. باز درباره کتاب هم آمده است در روایتی که درباره کتابت میپرسند یعنی اساسا چیزهای دین را از شما میپرسند. ولی اونجا مشکلی کلان در این است که بعضا اینقدر انسان به دهشت گرفتار میشود که به زبانش هیچ چیز نمی آید. برای همین همیشه باید دعا کنیم چگونه که پیامبر دعا میکردن که پروردگارا و ما سوال و جواب قبر را آسان کن و آن دو ملک دو فرشته منکر و نکر که بنده های تو هستند خداوندا با بنده هایت بفرما تا ما را سخت نگیرند یکی زبانمون گران شود و در نزد تو ما شرمنده نگردیم. سوال دیگر شوهر من زن دویم گرفته است حالا من چهار کودک داشت شاید گپشان حامله‌دار هستم نفقه من و کودکان را اهمیت نمیدهد برای کار کردن هم راضی نیست بعد تولد کار کنم گناهکار میشوم مادامی که شوهرتان شرایط خوب دارد به جای کار کردن نفقه کودکان را یانید یعنی او مجبور است و علی المولود له رزقهن و کسوتهن بالمعروف میگوید الله در بالای گردن تو فرض است که فرزندانت را خورانی بپوشانی. این برای هر یک پدر حتی بعد از طلاق باشد هم یعنی اینجا که هنوز در زنش هستید شما خواهر حتی طلاق دید هم بالای مرد فرض است که فرزندانش را نگاه و بین کند وابسته به شرایطش یعنی چقدر که شرایطش اجازه میدهد اگر ثروتمند باشد ثروتمندانه اگر کم بغل باشد کم بغلانه
لا یکلف الله نفسا الا ما آتاها میگوید الله. یعنی در سوره طلاق خصوص در این مسئله آمدگی است که الله شما رو از چیزی که داده است از آن بالا مجبور نمی کند. برای همین خواهر عزیز به جای اینکه من کار کنم بیاری زوجیش گوید شما حق فرزندان رو طلب کنید و مجبورش کنید. مادامی که او پدر هست باید فرزندان خود رو خوراند و پوشاند و شرایطشان رو مهیا کند. نکرد گناهکار میشه چون این فرض گردنش هست، قرض است برایش. سوال دیگر، اگر خوراک یا میوه رو راست ایستاده خورید گناه هست؟ میکروفونتون به جا شدگی خشر خشر دارد. شاید در شما باشد خواهر خشر خشر دارد. خواهر ادمین نوشته محمدی به من اینجا یک جمله نویسید که بزیب است یا که مشکل نیست. درباره نوشیدن آب راست ایستاده پیامبر من کردگی هستند. برابر راست ایستاده خوراک خوردن یا میوه خوردن چیزی نیست، اما خواه نخواه از اخلاق دور است و به سلامتی هم ضرر دارد. راست ایستاده خوردن، شتاب نشسته پیامبر خوردگی هستند، از سنت دور است مگر اینکه ضرور باشد. حاضر من میبینم که صدا چرا مشکلی داشته است امروز. صدا الان خوب شد خواهران؟ صدا خیلی الان با میکروفون خودی کامپیوتر من داخل شدگی هستم. شاید برای همین کمی مشکل داشته باشد. بهتر شد؟ کنی دوام دهم، شاید از یگان چیز دیگر باشد. هفته دیگر خوبتر بود، پروردگار آسان کنه. دوام دهم. هم درباره صدا حاضر. شاید از من دورتر از کامپیوتر به خاطر همین باشد. تمام. سوال دیگر خواهرام، اگر شوهر در حالتی قهر و غضب گوید که تو به من در کار نیستی، من با تو دیگر زندگی نمی کنم، من تو رو دیگر زنی نمی کنم، برآمده رو، اینها طلاق می شود یا نه؟ در این حالت از خودش می پرسید. برای آنکه در ما دو نوع طلاق است، طلاق کنایوی و طلاق حقیقی. طلاقی که یعنی تو برآمده رو و من تو در کار نیستی، این معنایش دو تا، یکی از روی غضب است که الان به من لازم نیستی، یکی معنایش طلاق است. در اینجا یعنی یک باره طلاق گفته نمی شود. اینجا مقصد شوهر رو میپرسید. شوهر گفت اصلا در ما در تاجیکا اینقدر ببخشید تقوادار نیستیم که طلاق کنایه‌ای کنیم. مردهایی که طلاق دادن میخوان یک بار طلاقت رو دادم میگویند و من در کار نیستی رو این چیزها نمیگویند. برای همین زنها در این حالت ها اساسا خواطر نشوید. او طلاق دادنی میبود، طلاقت رو میداد. او طلاق دادنی میبود، شما رو طلاق میداد و فقط برآمده رو و این گپ‌هایش انشاءالله طلاق نیست. لیکن به هر حال از شوهر میپرسید. اگر گفت آره مقصدی من طلاق است، در اینجا طلاق اون هم یک طلاق میافتد. در اینجا یک طلاق میافتد. اما چه خیلی گفتم اساسا مردها طلاق دادنی باشن طلاق میدهند و این رو نمیگویند. سوال دیگر، من قاشقهایم رو رست و شافکه کردم و میگویند طهارت قبول نمی شود. آیا حکمی اسلام چی است؟ رست و شافکه تا جایی که من دربارش کمی معلومات پیدا کردم و خواندم، قاشقها رو طرز رنگ میکنند که وی تا 4 ماه هم نمی رود و در حقیقت آب نمی گذرد. نه طهارتتان درست است و نه غسلتان درست است. برای زن مسلمان این نمود رنگ و بار کردن حرام است، برای آنکه طهارت و غسلتان درست نمی شود و نمازهایتان همش باطل می شود. سوال دیگر، از من معنای نام ها رو نپرسید. خواهرایی که سوال می نویسید معنای نام ها رو می توانید از اینترنت پیدا کنید. با معنای نام ها وقت رو نگیریم. برای انسان هایی که در اروپا هستند دولت به آنها معاش می دهد، یعنی خودشون کار نمی کنند، می توانند از همین پول خیر کنند که قبول می شود. البته قبول می شود.
آن پول خودشون است که دولت برای آنها جدا میکند برای حق پناهندگی و چیز دیگر. این یگان پول حرام نیست. البته میتوانند از آن خیر کنند، از آن هدیه کنند به پدر و مادر، یگان باکی ندارد. سوال سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. چی میگویند؟ یعنی سوال هایی که اینجا اگر ما نماز خوانیم در همان خانه زن سری لوچ باشد ممکن نیست خواندن. میگویند که کدام باشد؟ باید حجابش باشد که فرشته نمی در آمده است. درباره جایی که سری لوچ نماز ببخشید زنی که در خانه سری لوچ هست فرشته نمی در آید یگان اساس ندارد. برای زن سرش رو پوشیدن در نزد نامحرم فرض است، اما در خانه یگان باکی ندارد. در خانه یگان باکی ندارد. به فرشته ها هم رابطه ندارد. فرشته به خانه نمی درآید که در آنجا صورت ها و ویزان باشد، در آنجا گناه و موسیقی باشد، در آنجا سگ باشد. اما اینکه یعنی زنی مسلمان در خانه در نزد محرمش هم باید سری پوشیده ایستد، این یک گپی دروغ است. یگان اساس ندارد. سرپوشی در نزد نامحرم ها هست و در خانه اگر سری زن کشاده باشد و در آنجا مثلا شوهرش برادرش نماز خوانند یگان باکی ندارد و این گپ یک خرافات دیگر هست. سوال دیگر، یک خواهرمان فرزند 5 ساله‌شان از دنیا گذشت. کسی گفته است که هر روز از عصر سر کرده تا شب آب نمی نوشد. اگر می نوشیده است به فرزند مرده‌اش آب کوثر نمی رسیده است. به همین خواهر نصیحت کنید. اولا گپی دروغ است. کسایی که میگویند کسی که فرزندت مرد بعد از عصر آب ننوش، خوراک نخور، گوشت نخور، گپی دروغ است. یعنی یگان رابطه به شریعت ندارد و فرزند 5 ساله انشاءالله وی راست به جنت می رود. و خیلی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در شب معراج می بینند که حضرت ابراهیم با کودکانی هستند که آن کودکان به بلاغت نرسیده از دنیا رفته بودند. انشاءالله در نزد حضرت ابراهیم مادرش را انتظار می شود و این گپ دروغ است که نباید مادر آب نوشد و چیز دیگر. فرزند انشاءالله یگان سوال و جواب نیست و حتی این فرزند سبب شفاعت پدر و مادر می شود. سوال دیگر، اپا جان همین شوهر من می گوید اگر دست یک مرد بیگانه در دستت یا تنت رسد به من 3 طلاقی و در پیشانی. چی می گوید؟ دیگر من گپ این خواهران نمی فهمم چی می گوید، برای اینکه سوال نوشتنشون همه ای کلمه ها یک حرفه 3 حرفه معنایش نیست تماما. اگر خواهر عایشه محمدی سوال 29 رو فهمیده باشید خوشروتر کرده نویسید، من نفهمیدم. سوال دیگر، ما در مسکو زندگی میکنیم. من در رادوم تولد کنی زنها و دختری مردم در آمد. من تا حال به شوهرم نگفتم. آیا من گناهکار هستم؟ جواب میدادید تا حال شوهرم نمیداند. حاضرش باشد دخترچه من 2 ساله شدگی هست. آیا من گناهکار هستم؟ درباره تولد کردن در دختر مرد، بعضی اساسا وقتی که زنها هستند نباید در نزد دختر مرد تولد کنید، این گناه است. اما بعضی حالتهای ناگوار می شود که مثلا حالت بیمار از حد وزمین باشد، حتما طبیب مرد فریاد میکنن، یگان پروفسور خیلی تجربه دار یا یگان جراح خیلی ماهر. در اینجا اون مرد به شما همچون یک زن به عورت شما نگاه نمی کند. خیلی میدونیم در وقت تولد زن احوالش خیلی بد است، خیلی، یعنی حتی شوهر خودش هم بعضی زنها رو در وقت تولد اگر بیند شاید دیگر به اون نزدیکی کرده نتواند. برای همین گمان نکنید که اون مرد وقتی شما رو دید با یگان نظر شهوت یا چیزی دیگر دید. و برای شوهرتان گفتن شرط نیست، برای اینکه اونجا یگان مسئله گناه نبود و اون مردها هم با خواهش خود آنجا نمی‌درآیند، مجبور میشوند. مسئله سلامتی، مسئله مرگ و زندگی می شود و این مسئله یعنی دکتر مرد یک زن رو جراحی کردنش رو یا خیلی گفتم خیلی در حالتهای وزمین و تولد در آمدنش رو باید وسیع نگاه کنیم. اونجا مسئله شهوت و مسئله به نامحرم نگاه کردن نه، مسئله خلاص کردن جان یک نفر می شود که انشالله در آنجا شما هم گناهکار نیستید. و اگر گفتید که شوهر من یک انسانی است که این مسئله ها رو نمیفهمد و خیلی مشکلی دچار می شود، انشالله نگفتید باکی ندارد، چون که اصلا شما خیانت نکردید یا شما به گناه دست نزدید. حالت وزمینه بود که در آنجا حتی مرد رو هم صدا کردن که
در حالتهای خیلی وزمین بعضا دکتری مرد هم در کار می شود و چه خیلی گفتم اینجا مسئله نجات دادن جان مادر یا جان کودک است. سوال دیگر، استاذه جان درباره بی‌فرزندی صحبت می‌کردید، یا از حیات پیامبران یا از صحابگان تا قلب ما زنهای بی‌فرزند کمی آرام شود. پیش از همه پروردگار برای تمام خواهر و برادران بی‌فرزند فرزندان صالح نصیبشان کند. دویم، بی‌فرزندی هم خیلی کمی پیش در آیت گفتم و یجعل ما یشاء و عقیم میگوید الله. این یک امتحان الله هست. پیامبر صلی الله علیه و سلم فقط از خدیجه فرزند داشتند. دیگر همسران پیامبر یگان تاش از پیامبر فرزند نداشت و جز کنیزشان ماریه که آن هم در 1 سالگی پسرچه‌شان ابراهیم هم وفات میکند. که حضرت ابراهیم چه حضرت زکریا یا گفتیم حتی خود پیامبرمون صلی الله علیه و سلم اینها فرزند نداشتند و پیامبر با دستان خود 6 فرزند خود را یا حتی میتوانیم بگیم 7 فرزند خود را زیر خاک کرده بودند. این یک امتحان است که به این باید صبر کرد و از پروردگار اجرش را پرسید. اما درباره یعنی بجز صبر کردن حاضر خیلی ساحه طب پیش رفته است، راههای خیلی زیاد برای طبابت است. از پی آن هم شوید و یقین بدانید که برای این بی‌فرزندی که صبر میکنید خداوند اجر شما را میدهد. این هم یک امتحان است. یک گروه با بی‌فرزندی، یک گروه با مرگ فرزند، یک گروه فرزنددار و بی‌فرزند، یعنی فرزند دارن اما طرز زندگی میکنن یا طرز یک فرزندان ناصالح دارن که گویا که فرزند ندارن. یک گروه دیگر باشند فرزند دارند و آرزو دارند که کاش این گونه فرزنددار نمیشدن. یعنی همه یک امتحان خود را دارد. المال و البنون زینت الحیات الدنیا میگوید الله. مال و فرزندان شما زینت حیات شما هست، اما حیات شما والباقیات الصالحات خیر عند ربک و ابقا. اما آن ذکر و نماز و عبادت هایی که شما میکنید آن در نزد پروردگار همیشه میماند، آن همیشه بهترین است. و حتی میگوید انما اموالکم و اولادکم فتنه. بعضا مالهای شما و فرزندان شما یک امتحان هستند برای شما که شما چگونه با آن عمل میکنید. شما آیا فرزندانتان شما را به دوزخ میکشاند یا هر چی باشد هم شما در عبادت خود پایدار می استید. و بی‌فرزندی رو همچون یک امتحان، یک تقدیر الله باید قبول کرد و اصلا ناامید نشد که سبحان الله حضرت ابراهیم در پیران سالگی، حضرت زکریا هم در پیران سالگی، پیامبر صلی الله علیه و سلم 1 سال 2 سال پیش از مرگشان نصیبشان شده بود که فرزنددار شوند. الله قادر است که در همه سن و سال برای شما فرزند نصیب کند. سوال دیگر، من دادر خودم را 17 سال شد ندیدم و پگاه انشاءالله می بیایند. ممکن است که من او را به آغوش گیرم اگر گناه نباشد. محرم خود را، برادر خود را، پدر خود را به آغوش گرفتن باکی نیست. پیامبر صلی الله علیه و سلم دخترک خود را از کتفشان قبیده از پیشانیشان بوسه میکردند. به آغوش گرفتن برادر خود، اکه خود، پدر خود، خواهر خود، مادر خود باکی ندارد. سوال دیگر، حج عمره روی و حج فرضی رو کرده بیایی، پول حج عمره باشد، ما استیم حج فرضی رو کنیم، حج ما قبول می شود استاذه جان؟ مادامی که شما رفتید شرایط برایتان اجازه داد و حج فرضی کردید انشاءالله باکی نیست، اما با فریب باشد. من حج عمره می روم گویان حاضر چند راهی فریب برآمده است. در عبادت بهترینش 1001 فتوا یا بیم هم این گونه، یعنی عبادت های خود را با چیزهای مشکوک آمیخته نکنیم. یعنی بعضی در آنجا روسی یا گفتیم راه پنهانی کتی می روند، به 1001 مشکل گرفتار می شوند، اینجا گریز آنجا گریز. بعضی از رکنهای حج را حتی انجام نمی دهند برای اون که با راه گریز آمدن. بهترش در این عبادت که فرض الله هست و الله برای شما میگوید لمن استطاع الیه سبیل، کسی که شرایط رفتن رو دارد برای او فرض است. شرایط رفتن نداشته باشد با راه دوزی رفته خود را اینقدر سرسام کردن کاری درست نیست. برای فرزندم از چند سالگی باید درس های عربی دهم بهتر است. من همچون مادر خودم شخصا
همین رو میدانم که هر یک فرزند استعداد خودش را دارد. بعضی کودکان حتی از 2 سالگی هم میتوانند به کتاب دست زنند، از 3 سالگی هم. بعضی کودکان از 5 سالگی، 6 سالگی یا حتی از 7 سالگی. شما بینید که از چند سالگی کودک شما آن استعداد را دارد. اما هرچی بر وقت تعلیم دادیم هرچی خوب است. بیهوده من المهد الی اللحد نمیگویند، از گهواره تا گور. هرچی خورد شروع کردید، خصوصا در این زمان فتنه و پر از مشکلی های اینترنت و دیگر پلنشت و چیزهای دیگر، هرچی شما بر وقت با کودکان تعلیم رو شروع کردید هرچی بهتر است. مثلا در مصر کودکان رو از 2.5 سالگی 3 سالگی به دستشون قلم میدهند. 3 ساله کودک رو به نوشتن مجبور میکنند، به خواندن و کودکان هم یاد میگیرند. مثلا در جایهای ما بعد از 7 سالگی فقط کودکان به قلم و کاغذ شروع میکنند. هرچی بر وقتش هرچی بهتر است، لیکن باید پدر و مادر بدانیم که در تعلیم دادن از کودکی نباید کودک رو دلبزن و مجبور کرد. برای اونکه از کودکی اگر وی به کتاب و قلم نفرت کرد، دیگر تا کلانی فقط از آن چیز میگریزد. یعنی طرز باید مادر آموزاند که کودک با هوس خودش کتابش رو گرفته به نزد شما آید. سوال دیگر، من بازیچه میدوزم مگر در اسلام اجازت است؟ انشاءالله بازیچه باکی ندارد. بازیچه یگان بوت نیست و حتی در خانه پیامبر صلی الله علیه و سلم بازیچه بود. حضرت عایشه میگن من با بازیچه ها بازی میکردم. در اینجا گناهکار نمیشوید. خصوصا برای دخترچه ها بازیچه 1000 بار از این تلفن های حاضره بهتر است. سوال دیگر، معلمه عزیز میگفتید که آیا در خانه لختک باشد فرشته هست؟ خیلی که گفتم به لختک انشاءالله باکی نیست. در خانه تون بازیچه ها برای کودک ها باشد هم باذن الله گناهکار نمیشوید. اما بازیچه ها رو گرفته این طرف و اون طرف خانه ها رو با بازیچه آرا دادن این کاری درست نیست. این به صورت مانندی دارد. من زن دوم هستم. شوهرم از روزی که تولد کردم به من توجهی ساز نمی کند. 3-4 ماه شد در قطیم 1 بار خوب نمی کند. چیکار کنم؟ این رو باید از شوهرتون پرسید. یعنی من اینجا چیزی گفته نمی توانم، ولی مادامی که او در این مدت به شما نزدیکی نمی کنند، معنیش این است که از شما وی خواستش زندگی نبود و همون همخوابگی بود که بعد از اینکه شما فرزنددار و حامله دار شدید و به مقصدش رسید. یعنی اینجا یک انسان با یک انسان فریبگر روبرو شدید. در اینجا حق خود را طلب میکنید. از روی شریعت اگر قاضی اسلامی باشد او را مجبور میکند یا مثل انسان با شما زندگی کند یا طلاق شما را دهد، که عیناً همین چیز را به شما توصیه میکنم. یا همچون شوهر با شما زندگی کند یا اینکه تماما این گونه معلق شما رو نگذارد که نه شوهر بودنش معلوم است نه شوهر نبودن. اما اون کودکی که شما تولد کردید تا به بلاغت رسیدنش اگر دخترچه باشد تا شوهر کردنش بالای این مرد فرض است که او را نگاه و بین کند. السلام علیکم استاذه، خواهش کردن که به شما سوالم را رسانم. 3 تا کلین با شوهر و بچه هایشان زندگی میکنن در یک خانه. در رسیه شب با شوهر همخوابگی میکنن، اما در وقت غسل بسیاری شوهرشان در آشخانه خوراک میخورند و کار دیر می آیند. علاج ندارند. سحر در وقت همه خواب بودن غسل کنند. اجازت هست؟ یگان خیلی گناه نمی شود؟ مقصدشان درباره اینکه غسل نکرده خوراک خوردن باشد باکی نیست. مهم نماز قضا نشود. قضا نشد اگر تمام. اما اون شوهرایی که در روسیه کار میکنن، مادامی که کار میکنید یعنی به همون کاری کرده همون کاش حلال زندگی میکردیم. هم پول کار کرده و هم 3-4 کلین و 3-4 برادر در یک خانه‌چه تنگ و یک حمام زندگی کردن خیلی به اخلاق کودک‌ها هم ضرر دارد. اعصاب خود شما رو هم خراب میکند. یعنی برادرانی که با مشقت کار میکنید اون کاری کردهتون رو حداقل برای خود خوشرو استفاده برید، برای عائله خود. دنیا خیلی زود میگذرد. برای فردا برای یک توی کنم و یک معرکه کنم و یک خانه ساز در تاجیکستان خرمگویان زندگی خود و فرزندان خود را اینقدر سیاه نکنید که در یک خانه تنگ چند عائله یک جا زندگی کنند. در آنجا نمیدونم
یعنی حالت فرزندها چی می شود، حالت زنها چی می شود. خیلی بی‌زیب است که انسان هم پول کار کند هم زندگی کند که گویا مثل گدا هست که پروردگار این شرف را، این ناموس را، حس کردن حتی زندگی آزادانه را برای ما نصیب کند. سوال: شوهرم از روزی که زن دوم گرفته است خانه ممکن در یک ماه یک بار بیاید. برای خیلی مشکلی است. در مشکلی ها تنهایم، نزدیکانم کمک میکنن. این احوال 5 سال شد دوام کرد. چیکار کنم؟ خیلی گفتم زندگیتان رو تغییر دهید. مادامی که او آمدن نمیخواهد یعنی شما رو نمیخواهد. در اینجا یک نفر تو رو نخواست، چرا باید پیش پای آن افتاد؟ چرا اینقدر خود را بیچاره کرد؟ رزق در دست الله هست، احترام و عزت در دست الله هست. او شما رو میخواد چیزی دیگر، اما این گفت که من نمی آیم تو رو در مشکلی هایت نیست، حتی همون وظیفه شوهری رو انجام نمیدهد. معنیش این که تو رو نمیخواد، که در اینجا تو هم باید خودت رو عزیز گیری، عزت خودت رو بدانی، احترامت رو بدانی و زیر پای یک نفری که تو رو نمیخواد نباید شد. که هیچ. خیلی گفتم پروردگار وعده داده است که شما از پی زندگیتان شدید و بر رزاقی الله یقین کردید، خداوند به حالتان نمیگذارد. سوال دیگر: درباره قضای نماز بامداد میگفتید کدام مورد خواندن ممکن است اگر که وقتش گذشته باشد؟ پیش از همه یکی از حالت‌هایی هست که یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم چگونه که ذکر کردگی هستند عیناً در حیات هست. سبحان الله. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند وقتی که انسان به نماز بامداد بیدار نمی شود، شیطان در گوش او پیشاب میکند. تصور کنید چقدر چرکین و چقدر نفرت آور چیز است. سپس او خبیث نفس از خواب میخیزد. معنای خبیث نفس این است که نسترینیش به گفتیم و بروزها خیلی خیلی بیزیب، یعنی طبی خیلی بیزیب دارد. طبیعتاً انسانی که به همه چیز زود عصبی می شود، انسانی که خوی خیلی خوب ندارد. پیامبر صلی الله علیه و آله میگن وقتی شما به بامداد بیدار نشدید همین حالت بیدار میشوید. اما اگر به بامداد بیدار شدید، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، طهارت کرده نماز خواندید، اون 3 گرهی که شیطان به شما بست یک تا همه اون گشوده می شود. و وقتی که ما نماز بامدادمون رو قضا کردیم، اون روزمون دیگر یک روزی که من نمیگویم پر از مصیبت است، روزی که خودتون طبیعتاً تاریک اون روز رو میگذرانید. برای همین و حتی در ساحه طب هم یعنی این چیز اثبات شده است که کورتیزول میگویند، یعنی گرمونه که برای چقانی و برای تب کشاد یا نسترینی نفس خیلی سهم خود را میگذارد، در وقت پگاهی روزی بالا هست. آنهایی که پگاهی روزی بر وقت میخیزند از آن کورتیزول آنها بهره مند میشوند. و عیناً همین را پیامبر صلی الله علیه و سلم بی ابی و امی اون همه سال به ما خبر دادن که بامداد رو اگر شما نخیسید و خوابتان بردمان، خبیث و نفس دیگر شما بیدار میشوید. یعنی آدمی تنبل و خوشش چیزی نمی آید، انسانی که هیچی کردن نمیخواد، اون روزش هم با همین تنبلی. اگر در قصر زندگی کنیم هم هزار و یک نعمت در اطرافمون باشد، هم وقتی که ما طبیعتاً یعنی وای نسترینی ویران داریم یا گفتیم خوی بد داریم، دیگر هیچ چیز برای ما خوشرو نمایان نمی شود. و پیامبر این رو خبر دادن. و برای همین بامداد اگر یکیش خیلی ثواب بزرگ دارد، دویمش این است که آن روزتان پر از نشاط و خرسندی و یعنی شاداب میگذرد. و پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند 2 رکعت نماز بامداد، رکعتا من الفجر خیر من الدنیا و ما فیها. 2 رکعت بامداد بهتر از دنیا و هر چی در دنیا هست. یعنی گویا که بامداد را از دست دادیم، کل دنیا را از دست دادیم. برای همین هر چی باشد هم خداوند به من هم برای همه شما هم توفیق نماز بامداد را خواندن را رساند که بامداد معجزه های خودش را دارد و انسان های بامداد را میخوانده و به بامداد چقان بیدار میشده، روزشان هم پر از چقانی و پر از دستاوردها هست. اما یکی نخواندید خوابتان بردمان، همون لحظه که بیدار شدید میخوانید. و حتی در وقتی برآمدن آفتاب باشد که این وقت نماز مکروه است، برای قضای بامداد اجازت است در نزد اکثریت علما. اما گفتید اون که فقط 10-15 دقیقه است
آفتاب اول طلوع کند بعدن میخوانم خوب است، لیکن بعد از که بیدار شده پیامبر صلی الله علیه و آله میگن کسی از شما خوابش بردمان یا یکی فراموش کرد، همون لحظه که بیدار شد نمازش رو خواند، همون لحظه که بیدار شدید اون بامداد رو میخوانید، ولی البته اون ثواب اون بامداد نمیشود که ما آن را قضا کردیم. سوال دیگر، من برای احتیاط سپرل ماندم، مرا هر ماه 10 روز کم خون می آید. در وقتی به سپرل بودن 3 یا 4 روز بود. در این حالت در چند روز نمازم را چیکار کنم؟ مادامی که اگر 10 روز کلا مثل حیض است، اینجا 10 روز انتظار شوید، اما گفتید نه 4 روز حیض می شود، بعد از وی خیلی به مانند ویدیلین یا خوناب است، در اینجا 4 روز غسل کرده نماز خوانده می توانید. من فرزندانم را از خردی حرف قرآن را تعلیم دادم، اما میل خواندن ندارند. راه خواندن قرآن را فهمانید. با زبانی زدن هم کار گرفتم، اما میل خواندن ندارد. یگان کودک برای خواندن تقریبا میل ندارد، به جز 1-2 کودکایی که دیگر آنها کودکان خداداد هستند. در اینجا شما هر یک اسلوب را، خواه تهدید باشد، خواه اسلوبی شوق‌مند کردن و یگان هدیه دادن باشد، باید به راه برید. من مثلا کودکان شما رو نمیشناسم که بگم اینها رو این گونه انجام دادم، اما بعضی کودک فقط زبان سیاست رو میفهموند، یعنی قطش قهری میشوی، جویش بیاد میگویی یگان جا روم نمیبرم، یا در حقیقت یگان جزا میدهی. بعضی کودک ها زبان تشویق را دوست میدارند، به هر یک حرف خواندگیش یگان هدیهچه داده یا یگان جا در حقیقت وعده داده و استادی میخوانند. شما ببینید که با کدام راه میتوانید کودکان را هوسمند کنید، اما یقین بدانید که کم هستند کودکانی که خودشان سرخم کنند و بخوانند. کودکان را میگویی بعدن آنها انجام میدهند. برای زنی که 5 فرزند خردک خود را از دست داده است، یگان چی میگفته تا دلم آرام شود؟ صورتهایشان را از تلفن نمیخواهم کور کنم، گناهکار میشوم. خواهرم، مرگ و زندگی دیگر چه خیلی که گفتیم به دست الله هست. مرگ چیزی هست که بعضن به فرزندان بر وقتتر می آید، بعضن به ما. الله میگوید و بشر صابرین الذین اذا اصابتهم مصیبة قالوا این لله و اینا الیه راجعون. تو بشارت بده، مژده بده به انسانهای صابر که وقت مصیبت رسید، خواه مرگ فرزند، خواه مرگ عزیز دیگره، میگویند این لله و اینا الیه راجعون. ما از طرف الله هستیم. الله مرگ و زندگی را به ما تقدیر کرد، کی خواهد میگیرد، کی خواهد میدهد و ما خودمون هم به سوی او برمیگرده. و هر مادری که حتی یک فرزند خردش را در خورده از دست داد، انشاءالله سبب داخل شدن او به جنت می شود. اون کودک شفاعت می کند. باذن الله این امتحانی که به سرتان آمد، وقتی که شما صبر کردید و این صبرتان از الله اجر پرسیدید و اصلا ناشکری نکردید که چرا فلانی رو فرزندش رو نگرفتی، چرا فرزند ما رو گرفتی، به این ناامیدی و ناشکری ها راه ندادید، یقین بدانید که پروردگار اجر شما را در دنیا و در آخرت می دهد. صورتهایشان را اگر فقط به خاطر دیدن باشد باکی نیست، اما هر بار دیدید سبب می شود که شما ناشکری کنید و گریه کنید و خیلی، یعنی شیطان از راه های عاطفی یا احساسی خیلی زیاد به ما داخل می شود. میگوید فلانی رو ببین، فرزندت روزهای خوشش رو به یادت می آورد، چرا الله همین کار رو کرد؟ مگر الله برای تو ظلم کرد؟ چرا تو رو انتخاب کرد؟ یعنی با راه‌های احساسی خیلی زیاد به انسان داخل می شود. در اینجا انسان همیشه باید بگوید ان لله و انا الیه راجعون، لله ما اخذ و لله ما اعطى. الله چیزی که خواهد داد خواهد میدهد، خواهد میگیرد، همه چیز از طرف پروردگار است. یعنی در اینجا فقط باید راضی شدن. وقتی که راضی شدید، تسلیم شدید و یقین کنید، یعنی انسان هایی که فرزند رو از دست میدید، شوهر رو در جوانی، پدر و مادر رو یقین بکنید که آنها با همین نیست و نابود نشدن، آنها شما رو انتظار هستند و من و شما هم یک به یک به نزد آنها می رویم. خوش به حال دخترک پیامبر صلی الله علیه و سلم، چه تربیه پیامبر به دختر خود کرده بودند که فاطمه که 24 ساله و 25 ساله با آنکه 4 کودک
خردکک داشتن. وقتی پیامبر میگویند بعد از من تو زودتر میمیری چقدر خوشحال میشن که من هم از اینجا میروم. نمیگویند که کودکانم چی میشود پدر، نه برعکس از خرسندی خنده میکنن که در چهرهشان آن اثر خبر خوش هویدا می شود. یعنی یقین بدانید که با کودکانتون شما خواهید روبرو شد. البته خیلی مرگ سخت است، با مرگ صبر کردن کار هر کس نیست، ولی پروردگار برایتان صبر دهد و یقین بدانید که آنها زنده هستند، با آنها شما ملاقات می شوید. شاید که پروردگار با این یک رحمت برای شما داد که کودکانتان بر وقتر شما را در جنت انتظار می شود. سوال دیگر، معلمه جان شوهرم را مجبوری حج بردم، عرق می نوشید، درست شود گفتم اکنون رفته آمد باز عرق نوشیده ایستاده است. شما گویید که حکم این چی است؟ با این خیل شوهر زندگی کردن ممکن است یا نیست؟ خواهرم پیش از همه نباید مجبوری به حج می بردید. حج کاری مجبوری نیست، حج عبادتی هست که آن را مسلمان باید برای الله انجام دهد. و پیشتر هم گفتم و باز میگویم حج جای نیست که شما گمان کنید یک نفر حج رفته آمد و فرشته شده می آید و می رود و عبادتش رو انجام داده می آید. کم نیستند سراینده هایی که حج رفته آمده با سرایندگی و رقاصگی میکنند. معناش این نیست که یک کس قدم به حج ماند با همین او فرشته شد، با همین او به گناه دست نمیزند. اما درباره عرق نوشیدن از گناه های کبیره است. کسی آن را حلال گوید کافر می شود. شما ببینید که شوهرتون اگر عرق می نوشد و باز هر بار پشیمان می شود، او یک مسلمان گناهگار است و شما قرار بیارید که با او زندگی میکنید یا نمیکنید. من همینجا روبرو ایستاده از او طلاق گیری و حیاتت را تماما با او خاتمه ده گفته نمیتوانم، چون که من کاملا مفصل درباره چند فرزند داشتن شما، شوهرتان چگونه انسان بودن و جز عرق خوری چه گناه داشتن و نداشتن از این چیزها بخبر هستم که مسئله خیلی وسیع و خطرناک است. آیا در اسلام اجازت هست که دو برادر با زن و کودکانشان در یک خانه زندگی کنند؟ من درباره این جواب دادم. استاذه جان شوهرم زن دوم گرفته است، معامله خوب نداشت. بعد من گفتم که یا من یا زن. بعد او را جوابش را داد. استاذه جان من گناهکار هستم یا نه؟ وقتی که شما خانه یک زن و شوهر را ویران کردید البته گناهکار هستید. یعنی شما مجبور کردید که یا طلاق مراتع یا طلاق او را ده، او هم طلاق او را داد، در اینجا گناهکار هستید. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند یگان زن طلاق خواهرش را نخواهد، هر کس رزق خودش را دارد. گفتید نه خیلی بی‌عدالتی میکرد. در اینجا گفتم یا عدالت کن یا که از من جدا شود. اینجا والله اعلم. اما شما به خاطر بعضی مشکلات اگر خانه یک نفر را ویران کردید، اگر شوهرتان باشد البته گناهکار هستید. من میخوام با شما هم صحبت شوم. میگوین نمره تلفن شما لازم است. خواهران عزیز، برای همین که خیلی خواهرها در آنجا نوشتن که با شما سوال داریم، من این چرا پخش مستقیم را اینجا کشادم که همینجا سوالهایتان را دهید. اما گفته سوالها خیلی و خیلی خصوصی هستند. خواهر عایشه محمدی می توانید در همین جا تلگرام ما را روان کنید، سلکه تلگرام رو به تلگرام داخل شوید، در آنجا رقم من هست. انشالله سوال ها از حد خصوصی باشد من انشالله جواب می دهم. استاد جان می گفتید خوشدامن جادوگری می کند، به حد عائله ما خلل می رساند. چه رفتار کردن در کار؟ همین خیلی مادرش گفته هیچ گپ نمیزنی، به حد غم میتید. عجیب است، خوشدامن به کی ضرر میرساند؟ به پسرش و به نبیرش؟ یعنی یک مادر خانه فرزندش را، کلینش که همون زن فرزندش است و او مادر نبیره هایش چه جادوگری میکرده باشد. خیلی عجایب است. میگفته یک نفر دیگر چیزی دیگر، خوشدامن شما رو میخواهد نابود کند یا نبیره هایش را. اما درباره جادوگری، انه لیس له سلطان علی الذین آمنوا و علی ربهم یتوکلون. شیطان و پیروان شیطان که اول شده همان جادوگرها هستند. وقتی شما به الله توکلی حقیقی کردید و وقتی شما نمازهایتان در جایش هست، آیت الکرسی و سوره فاتحه رو میخونید، بعد از نمازها و قرآن میخونید، یقین بدانید جادوگری یگان جادوگری به شما تاثیر نمیکند. این وعده پیامبر صلی الله علیه و سلم. وقتی شما نمازهایتان، ذکرهایتان
قرآنتان در وقتش خوانده می شود، هیچ جادوگری به شما خلل رسانیده نمی تواند. سوال دیگر باز درباره شوهر است. گویا همه سوال ها درباره شوهر شده است اینجا. خیر است. خواهران عزیز، تا همینجا در ما هم نماز شام شد و الحمدلله کودکان هم تا همین وقت کودکای ما صبر کردن. اگر در صدا مشکلی باشد خواهرا عذر میخواهم. تمامی نفرانی که اگر که برادرها هم باشند در اینجا مشکلی در صدا باشد عذر میخواهم که جو به فکرم به سبب اینترنت یا چیز دیگر این مشکلی پیدا شد. الله نصیب کنه صحت و سلامت باشه. ان شاء الله هفته دیگر یا اینکه یک شنبه دیگر باز در اینجا در پخش مستقیم به قدر توان به سوال‌های شما جواب میدهم. یک سوال رو خطا جواب دادم، اون از طرف خود من، از طرف مسلمه نور محمدی بود و از طرف شیطان بود. هر چیزی که درست جواب دادم و برای فایده شما بودن از طرف پروردگار و با توفیق پروردگار یگانه بود. الله نگهبان یکایک شما باشد. استودیوکم نزدیک